ارکستر جوانان کوبایی آمریکایی به تور یک هفته‌ای خود در کوبا پایان داد. این ارکستر با هدف نزدیک کردن مردم کوبا و آمریکا به رغم مشکلات دیپلماتیک میان دو کشور راه اندازی شده. جزئیات بیشتر رو در گزارش سارا دهخان می‌بینیم. 50 موزیسین آمریکایی که از معتبرترین دانشکده‌های موسیقی آمریکا فارغ التحصیل شده‌اند، با همکاری 25 موزیسین کوبایی گروهی تشکیل دادند که برای 500مین سالگرد تولد هاوانا اجراهایی را در نقاط مختلف کوبا روی صحنه خواهد برد. اعضای ارکستر بین 18 تا 24 سال سن دارند. تشکیل این گروه و تدارک این برنامه به کوشش سازمان غیرانتفاعی با هم در هارمونی انجام گرفت. پروژه‌ای که سازمان‌های معتبر موسیقی آمریکا و کوبا را به هم پیوند می‌زند. موسیقی بخش مهمی از فرهنگ کوبایی و آمریکاییه. موسیقی از مرزها و فرهنگ‌های گوناگون عبور می‌کنه و این خارق‌العاده است. به گفته سازمان دهندگان، این نخستین برنامه مشترک هنری کوبا و آمریکا در این مقیاس است. ما کاری به روابط دو کشور نداریم. موسیقی زبانیه که برای همه قابل درکه. احساس کردیم که میتونیم از طریق هنر گفتمان دیپلماتیک رو پیش ببریم. فکر میکنیم یکی از معدود رویدادهای مثبت در این دوران نچندان خوشایند باشه. ارکستر جوانان آمریکایی کوبایی برای نخستین بار آثاری از دو آهنگساز کوبایی را اجرا خواهد کرد. خورخه آمادو مولینا، هنرمند جوان، و گویدو لوپز گاویلان، آهنگساز برجسته بین المللی. کسایی که به کوبا میان دنبال دوستی هستن. با کوبایی ها صحبت می کنن، با هم موسیقی می نوازن، هنر خلق می کنن و همدیگر رو درک می کنن. ارکستر جوانان تا پایان سال 2019 چندین کنسرت دیگر نیز روی صحنه خواهد برد. سارا دهقان، صدای آمریکا.